ضرب‌المثل و مقال‌های ازبکی. ثروت دارایی نیست، وحدت دارایی است. از بوزی که از بازار برگشته است بترس. از تحفه دشمنانت بترس. تنبل را مهمانداری کنی، احمق‌ها جمع می شوند. گندم باشد ترازو پیدا می شود. به دهان بدگوی سنگ، به خوش سخن پلو. اشتر یک تنگه، کنی تنگه. اشتر 1000 تنگه، من پول. دزد را راهزن می کشد، چشم درد می کند، دستت را نگاه دار. شکم درد می کند، نفست را نگاه دار. در چشمانش اشک و در دهانش نان. کله ابله کدوی خام. ابله شرم را نمی داند. غضب ظالم زهر مار. بچه های گرسنه با بچه های شکم سیر بازی نمی کنند. برای جوان مردان مردن به از شرمنده شدن. اگر رویت کج باشد عیب آینه چی؟ با شتر ینطاق لازم شود، گردنش را دراز می کند. کسی که زبانش را گزد سرش را در امان نگاه می دارد.